اسم زولا برای گیمرهای ایرانی کاملا آشناست. بازی شوتر آنلاین رایگان زولا ساخته استدیوی ترکیه مدبایت و نشر کمپانی لوکوم گیمز که کار توزیع و ایرانیزه شدن و ساپورتش تو کشورمون با شرکت سورنا از قدیمی ترین و باسابقه ترین استدیوی بازی‌سازی ایرانه. از اونجایی که میدونم با اسم و رسم زولا آشنایت کافی دارید، میخوایم بریم سراغ اتفاقات جشن پایان سالی که سورنا برای بازی زولا تو هتل اسپیناس ترتیب داد. 22 اسفند ماه 97 جشن رویدادی که کلی از رسانه‌های تخصصی، گیمرها، استریمرها، بازی‌سازا و اشخاص مهم توش حضور پیدا کردن. ایونتی که مهمترین هدفش پر اهمیت نشون دادن صنعت گیم و بها دادن به بزرگترین سرگرمی دنیاست. نقشه تهران حرکت بزرگی از سمت استدی بازی‌سازی سورنا تو راه محتواسازی خاص و بزرگ برای بازی زولاست. محتوایی که نزدیک به یک سال تولید و پیاده سازیش برای این بازی شوتر آنلاین رایگان زمان برد و حالا به بار نشسته. اولین چیزی که توی این مراسم به چشم می اومد جو گیمر پسند و فضایی بود که کاملا احساس می شد. از سیستمای هایندی که شرکت ایسوس یکی از اسپانسرهای مراسم برای تست نقشه تهران بازی زولا دور تا دور سالن تعبیه کرده بود تا کاسپلی هایی که به صورت سفارشی از روی کاراکترهای زولا الهام گرفته شده بود. مراسم با تأخیر کوتاهی و با سخنرانی آقای اولوچ یوجا، مدیر بازاریابی جهانی زولا در کمپانی این گیم گروپ، شرکت مادر لوکوم گیمز شروع شد. اولوچ مرد پر انرژی، خوش مشرب و با حالیه که کاملا ازش پیداست چقدر از ایران بودنش خوشحاله. اولوچ توی سخنرانی که انرژی خاصی درش حس می شد از 21 میلیون کاربر بازی زولا تو سراسر دنیا حرف زد و بعد به ویژگی های مشترک فرهنگ ایران و ترکیه اشاره کرد. نکته ای که در نهایت منجر به بومی سازی آگاهانه بازی و تولد چیزهایی مثل نقشه تهران می شه. اصلا شعار این مراسم پیوند دو فرهنگ ایران و ترکیه بود. این وسط خوبه که از مجری این مراسم آقای خنجری که پیشتر اونو تو برنامه بازی ویزیون شبکه امید صدا و سیما دیده بودیم بگیم. مجری که فکر میکنیم یکی از بهترین انتخابا برای مراسم اینچنینی به واسطه دانش گیمینگش بود و تونست مجلس رو با صحبت‌ها و میان برنامه‌اش هدایت کنه و گرم نگه داره. اما سخنرانی دوم به حسن مهدی اصل، مدیر عامل استدیو سورنا گیمز اختصاص پیدا کرد. مرد شماره یک سورنا خوشحال از ایونتی که در جریانه بر روی سن میاد تا از سورنا، زولا و نقشه تهران بگه. مهدی اصل توی سخنرانیش به این موضوع تاکید میکنه که سورنا از زمان انتشار زولا تمام تلاشش رو کرده تا پی سی گیمینگ رو با بازی‌های آنلاین تو ایران احیا کنه. پی سی گیمینگی که تصور میشه تو ایران مرده، حداقل به واسطه زولا که حالا میتونیم ازش به عنوان یک محصول مشترک یاد کنیم، بازیابی شده و داره به روزهای اوجش برمیگرده. مهمترین کاری که زولا کرده این بوده که نشون داده جامعه گیمر پی سی باز تو ایران کم نیست و اگر محتوای استاندارد و اصولی به این جامعه برسه، اونها به خوبی ازش استقبال میکنن و این فرصت خوبی برای سایر بازی‌ها و حتی بازی‌سازها هستش. مهدی اصل سخنرانیش به این موضوع تاکید میکنه که حمایت گیمرها باعث شده تا پشتیبانی سورنا از اونا و بازی زولا روز به روز قوی‌تر و بهتر بشه و به محتوای مثل سلاح و نقشه ایرانی برسه. در نهایت گسترش این جامعه منجر به برگزاری لیگ مسابقات زولا، تشکیل تیم‌های مختلف در استان‌های کشور و در نهایت شرکت توی مسابقات جهانی شده. اینها همگی حاصل استقبال و پشتیبانی گیمرها از زولاست. بعد از اینکه سخنرانی مهدی اصل تموم شد، نوبت به صحبت‌های محمد کفاش یعقوبی، رئیس انجمن ورزش‌های الکترونیک شد. یعقوبی با اینکه توی یک سازمان دولتی مشغول به فعالیت هست و تیپ و ظاهرش از دولتی بودنش خبر میده، ولی به شدت گرم، آگاه و همگام با نیازها و انتظارات جوانها به خصوص گیمرهاست. یعقوبی توی صحبتاش به تمجید از عملکرد بازی زولا پرداخت و گفت با اینکه عمر بازی زولا خیلی کمه، ولی جامعه‌ای که درست کرده واقعا خوبه. نکته جالب توی صحبت یعقوبی جا خوردن انجمن از اقبال عمومی نسبت به بازی زولا هست. طوری که یعقوبی ادعا کرد این اقبال عمومی باعث شده کارشون برای پشتیبانی و برگزاری مسابقات سخت هم بشه.
ولی در مجموع هدف انجمن با همکاری سورنا این هست که مسابقات زولا رو به سمت رسمی شدن پیش ببرن و از جامعه آماری این بازی برای هدفمند کردن مسابقات و رسوندنشون به حد مسابقات بین‌المللی استفاده کنن. از اونجایی که تیم برگزاری ایونت به خوبی سلیقه و حوصله گیمرها رو میشناختن و میدونستن حضار سالن شاید خیلی طاقت سخنرانی طولانی نداشته باشن، تایم سخنرانی رو خیلی کم کردن و تهش به رونمایی از پوستر نمادین نقشه تهران رسید. پوستری که همراه با بک‌گراند جذاب و اکشن رونمایی شد تا کار نقشه تهران رسما توی بازی زولا شروع بشه. ادامه مراسم به نتفرگینگ مهمون‌ها، تست کردن بازی زولا توی سیستم‌های قدرتمند و حتی برگزاری مسابقه برای هایپ کردن حضار گذشت. مسابقه که در قالب پرسش و پاسخ از حضار بود و علاوه بر چند تا ماوس گیمینگ، جایزه بزرگش یک هدست فوق حرفه‌ای گیمینگ بود. تو گوشه دیگه‌ای از سالن محلی وجود داشت که شرکت سورنا برای تهیه مصاحبه تعبیه کرده. مصاحبه‌ها و صحبت‌ها با افراد رسانه‌ای و البته مهدی اصل و اولوچیوجا انجام شد و اطلاعات جالب تو این بین رد و بدل شد. الان صنعت گیم ایران به غیر از بازی موبایل، خب بازی پی سی قبلا داشتیم، الان خیلی خیلی کم داریم و تقریبا میشه گفت یه سبک، یه در واقع پلتفرمی که مرده تو ایران. و اینو میخوام بدونم که الان زولا به عنوان یه بازی فری تو پلی که همه میتونن راحت بازی کنن رو هر سیستمی، چه آوردی داشته برای پی سی بازار و چه تأثیری تونسته بذاره؟ آیا تأثیر شما دیدید، چیزی دیدید از این بازی که بتونه روی پی سی بازار تأثیر بذاره یا نه؟ شما بفرمایید. علی جان تو بود. ببین، خب 10 سال پیش که جریان بازی سازی تو ایران اتفاق افتاد، خب پلتفرم موبایل نبود و همه اول به سمت، در واقع هجوم آوردن به سمت پی سی و حالا یک سری محصولاتی هم ساخته شد، اما خب خودتون هم میدونی یعنی کیفیت آنچنانی نداشت. بعد اون موبایل خیلی پا گرفت، بعد کدرا خیلی تونستن باش ارتباط برقرار بکنن، خیلی ساده تر بود روند تولید بازی روی موبایل و خب به یک باره همه هجوم بردن به سمت پلتفرم موبایل و خب پی سی خیلی محجور موندیم و خیلی ها رهاش کردن و خب تو کشورم این اتفاق تأثیر داشت، این اتفاق توی کشورمون و خب عملا پی سی بازار رها کردن این پلتفرم و رفتن سمت حالا کنسولایی که وجود داره تو بازار و پلتفرم موبایل. اما من فکر میکنم زولا وجودش توی مارکت باعث شده پی سی بازها آشتی بکنن، ولی ها اون افرادی هم که خیلی فن پی سی نبودن اومدن دوباره با توجه به تبلیغاتی که زولا کرده، با توجه به امکانی که فراهم کرده، لوکالایز شده، حالا الان مپ تهران هم بهش اضافه شده، یه تاثیر خیلی خوب و مثبتی داشته و باعث شده که کاربرایی که حالا خیلی با پی سی در ارتباط نبودن، ازش استفاده نمی‌کردن، بیان و حداقل بازی رو تست بکنن. و خب این خیلی نکته مثبتیه، وقتی یه کاربر میاد بازی رو تست می‌کنه، امکان داره ماندگار بشه، امکان داره توی اون بازی در واقع بازی بکنه و اینو حفظ بکنه، این روند حفظ بکنه و بمونه توی اون. مصاحبه بعدی گپ و گفتی با اولوچیوجا و حسن مهدی اصل در مورد وضعیت زولا تو ایران و برنامه‌های آتی بود. یکی از سوال جواب‌های جالب این مصاحبه در مورد احتمال ورود حالت بتل رویال به زولا بود که خب جواب جالبی هم از اولوچیوجا گرفتیم. مراسم رونمایی از نقشه تهران بازی زولا نه فقط رویدادی برای معرفی یک نقشه، بلکه نشون دادن این موضوع بود که کامیونیتی گیم ایران پرشور و نشاط هست و لیاقت این رو دارن تا ایونت ها و مراسم های مختلفی براشون برگزار بشه و به این وسیله نشون داده بشه که چقدر گیم اهمیت داره. نقشه تهران بازی زولا هم اکنون در دسترس کاربران ایرانی و حتی جهانی بازی زولا قرار گرفته و شما میتونید با مراجعه به سایت zula.ir بازی رو به صورت کاملا رایگان و با کمترین حجم ممکن دانلود کنید و از سرورهای داخلی اون که سرعت بالایی رو براتون به ارمغان میاره لذت ببرید.